تو خیلی عجله کردی. هوری اینو نگاه کن. شامیر آفلاینه. ما هم با این تصمیم مادرجان موافق نبودیم. برای همین بهش پیام دادم و گفتم که آنلاین نشه. اگه تو یه کمی دیگه ساکت میموندی همه چیز میافتاد گردن شامیر. ربیعه، چطوری ساکت میشدم؟ من از کجا میدونستم؟ اینم درسته. ولی کینه مادرجان عین کینه شتره. میخواد انتقام همه چی رو بگیره. عشق، نفرت، محبت، هر احساسی که بگی. میدونم. اصلاً به خاطر همین انتقام که الان اینجا وایسادم. بعدشم با اون تصمیم یه دفعه‌ای هیچ راهی جز نگفتن نداشتم. تو هم تقصیری نداری. اگه من بهت یه اشاره میکردم این اتفاقی که افتاد اصلا نمیافتاد. معذرت میخوام. عذرخواهی نکن. تو خیلی خوبی. تو هم خیلی خوبی عزیزم. برای همینه که من خیلی نگرانتم. شما نگران نباش. مادرجان دیگه فرصتی پیدا نمیکنه که بخواد ازم ناراحت بشه. آره، ولی اتفاقی که امروز افتاد نباید میافتاد. حداقل مادرجان نباید این حرفا رو از زبون تو میشنید. برای چی اینقدر به این موضوع فکر میکنی؟ متوجه نمیشم. نگران نباش. برای اینکه من اصلاً نمیخوام وقتی تو برای همیشه اومدی توی این خونه مادرجان هیچ گله‌ای ازت داشته باشه. نگران نباش. همچین اتفاقی نمیفته. منظورت چیه؟ یعنی اینکه همه چیز درست میشه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.